اینجا ایران با آرم یا حسین نشان، سالهاست خاموش است خرد انسان. اسمها گرفتند از ما برای چراغانی راه آقا، چه جمعه هایی که گذشت با شعار مهدی بیا. چقدر فقیر کشاورزی که سهمش خوشه ای گندم شده، چه بارگاه هایی که نون بیارشان مردم شده. عدالت اینجا فقط اسم و خیال و همان سهام، چه دنیا و آخرت خوبی برآمون سخت امام. دیگه اسم کاسه گدایی شده یک کاسه ماهانه، چه مرگ برهایی شد نرمش قهرمانانه. چه به ناحق خون ریختن برای صاحب الزمان. این چه امامی است که عمق چاه پنهان شده، بدون اینکه باشد صاحب زمان شده. چقدر الله غریب واسه حاجت گرفتن، چه امام هایی خدا شد به وقت مردن. میگن قبله دوتا شده واسه نماز و نیاز و شفا، مسجد الحرام قبول نیست باید بری کربلا. اسم بندگی به الله شده وهابی تکفیری، سالها غرق شده اسلام در این عوام فریبی. از طلا ساختن گنبدهای بلند و سیار، کور و کر شفا میده مشتری بیمار بیار. کور کرد که شفا نداد این امامزاده ما، در بساط ما نمونده آهی که با ناله کند سودا. گل فروشان را نه گل میگند نه گل میخندند، خوشا به سعادت آن وطن که مردمانش خردمندند. پای منبرها گفتند سوگند بلای علی، با اهل سنت نداریم ما هیچ گونه برادری. یا حسین گفتند و ما را حرامزاده خواندند، پیرو راه علیم و ما را دشمن علی میدانند. ام المؤمنین عایشه را مادر نمیدانند، خلیفه های ما را غاصبین خلافت مینامند. این چه وحدتی است که از اسلام بویی نبرده، کسی که نوشت فقط الله قصد توطئه کرده. جان و مال ما را بیمه ابوالفضل کردند، آن هم به اسم خمس راحت بردند و خوردند. گفتند بازی کلاغ‌فر اما کلاغ‌ها موندند، امام دسترهای شطرنجی ما رو به کیش خود خوندند. دیوار چین ساختند اینجا شیعه و سنی جدا، ببین که تفاوت ره ز کجا تا به کجا. رأی ما را با خیال کلیدی دزدیدند، چه خوابهای شومی برای ما دیدند. سالهاست چشم و لب حقیقت را دوخته اند، برای لقمه اینان چه پاک دامنی هایی فروختند. روز به روز زاده شد امامزاده های تازه، یکی دنبال پارچه سبز اون یکی گنبدشو می سازه. دارایی های مرده ها می نوازه زندگیشون را، حق سؤال نداری نپرس چگونه چرا. قیمت انسان شده یه لقمه نون واسه شبی، اون هم اگه بخوری باید بگی یا علی. چی بگم از ایران؟ قیامت شلاق هیست در دست دوستداران ولایت، شده دار اعدام قلم نوشته هامون، چه ارث ناچیزیه دین گذشته هامون. چرا فقط الله زیرش توطئه خوابه، این همه سؤال من دریغ از یک جوابه. با سلام، آذر هستم از روانسر. شعر خودم بود، امیدوارم گیردیم در بزرگی خودتون ببخشید. من از طرفدارای پروباخورس شبکه عزیز وصالم. خیلی دوستتون دارم. یه دنیا تشکر. خدا حافظ.